من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على البشير النذير العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المأسومين الأئمة الهداة المهديين، واللعن على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. برای سلامتی و تعجیل در فرج اون حضرت صلواتی هدیه بفرمایید. قال العظيم في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنين لعلكم تفلحون. در شب 21 ماه مبارک رمضان با استغفار و توبه در پاکسازی و بازسازی روحمون باید تلاش کنیم، همان گونه که در آیه کریمه‌ای که تلاوت شد فرمود: توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون لعلکم تفلحون. شما مؤمنین در این شبها و این مناسبتها با استغفار و توبه به درگاه خداوند متعال برای رفع و دفع گناهان و آلودگی ها تلاش میکنید. استغفار همیشه خوب است، توبه به درگاه خدا همیشه پذیرفته شده است، اما بعض از زمانها و مکانها و حالتها و اشخاص دخالت بیشتری دارند، زمینه بیشتری برای بخشش گناهان و پذیرش استغفار هست. به عنوان نمونه فرزندان حضرت یعقوب علیه السلام وقتی متوجه شدند کار زشتی رو انجام دادند، با پدر خود بدرفتاری کردند، به برادر خودشون خیانت کردند و از اون طرف هدفهایی رو هم
که از این برنامه تعقیب کردن به اون هدفها هم نرسیدن. این یکی از خسارت‌های بزرگی است که انسان‌های گناهکار بهش مبتلا میشن. اونا میخواستن یوسف رو از حریم خانه و از چشم پدر دور کنن، بلکه از چشم پدر بیفته، اینا عزیز بشن نزد پدر. اما با این کار زشتی که کردن، با این برنامه بدی که نسبت به برادر عزیز خودشون انجام دادن، نه یوسف از چشم پدر افتاد، نه اونها عزیزتر شدن پیش پدر، بلکه مسئله دار شدن، متهم شدن. به هر حال یه روزی پشیمان شدن اینها، مثل خیلی از گناهکاران، اونهایی که ایمان دارن، اونهایی که خدا رو قبول دارن، اونهایی که ترس از معاد دارن، بالاخره یه روزی از کارهای زشتشون پشیمان میشن. و لذا اینا پشیمان شدن، آمدن نزد پدر و به پدر عرض کردن یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین. گفتن بابا برای ما طلب مغفرت کن، تو واسطه شو، به هر حال ما گناه کردیم، ما مرتکب معصیت شدیم، ما گناهکاریم. اینا نزد حضرت یعقوب به دو حساب آمدن. یکی اینی که حضرت یعقوب پدر اونهاست و پدر دعاش در حق فرزند مستجاب است. دوم این که حضرت یعقوب پیغمبر است، دعای پیغمبر هم در حق امت مستجاب است. ولذا پدر اونها رو رد نکرد، اونها رو ناامید نکرد، نفرمود شما کار زشتی کردید، مرا آتش زدید، مرا سوزاندید، در غم برادرتون خیانت کردید، نفرمود این حرفا رو. ولکن همونجا براشون استغفار نکرد، فرمود سوف استغفر لكم ربی انه هو الغفور الرحیم. من به زودی برای شما طلب مغفرت میکنم، از خدا واسطه میشم خدا شما رو ببخشد. انه هو الغفور الرحیم، خدا بخشنده است. در این که چرا حضرت یعقوب همونجا طلب مغفرت نکرد برای بچه‌هاش، فرمود به زودی این کارو خواهم کرد، در تفسیر احتمالاتی دادن. یکی این که گفتن ایشون منتظر بود شب جمعه فرا برسد، در شب جمعه خدا بهتر اجابت میکنه دعاها رو. برخی گفتن منظور انتظار حضرت یعقوب برای سحر بود، چون در سحر خدا بهتر طلب مغفرت و توبه را میپذیرد. در سوره ذاریات فرمود و بالاسحار هم یستغفرون، در سحرها استغفار میکنن. این سحرها رو قدر بدونید، گرچه این شبها به برکت ماه مبارک رمضان بیدار میشید، اما در طول سال هم از این سحرها غافل نشید. نماز شب بخوانید، اگر همه اون رو موفق نشدید برخی از اون رو، و اگر حال نداشتید بلند شید، وضو بگیرید، نماز بخوانید. لااقل از این پهلو به اون پهلو که میخواید بغلطید بگید استغفر الله ربی و اتوب الیه، تا مشمول و بالاسحار هم یستغفرون بشیم. به هر حال یکی از زمانهایی که و موقعیتهایی که برای اجابت دعا اختصاص داده خدای تعالی و دعوت کرده از شما مردم در اون ساعت و اون موقعیت نزد خدا بیایید، ماه مبارک رمضان هست. به خصوص شبهای احیا، به خصوص وقت سحر، و بالاخص شما مردم عزیزی که امشب از مجاورین و زائرین توفیق پیدا کردید در حرم کریمه آل الله ولی نعمتمون حضرت معصومه سلام الله علیها حضور پیدا کردید. در روایت دارد کسی که حضرت معصومه سلام الله علیها رو زیارت کند او بهشتی است. الان شما در حرم حضرت معصومه هستید، در جوار بیبی هستید، در بهشت هستید. مگه میشه دعای بهشتی ها به اجابت نرسد؟ بنابراین
یکی دیگه از موقعیت هایی که برای اجابت دعا بسیار خوبه، دعای جمعی است. همه با هم جمع بشن، همه با هم اجتماع کنن. خدا دوست داره اجتماع شما مردم و مؤمنین را. ید الله مع الجماعه، دست خدا با جماعت هست. مخصوصا اگر هدف از تشکیل اون اجتماع یه امر خیری باشد، قرآن به سر گرفتن، اقامه عزا برای امیرالمؤمنین کردن، توبه و استغفار کردن، زیارت حضرت معصومه سلام الله علیها و علی ابن موسی رضا علیه السلام و سایر بقاع متبرکه به قصد زیارت رفتن. مخصوصا که حاجتمندها رو در نظر بگیرید، چشمهای منتظر، دستهای نیازمند، پیغامهایی که دادن از شما و ما خواستن دعاشون کنیم. به این نیت وقتی دور هم جمع میشیم خدا عنایت بیشتری میکنه. نکته دیگر این که مردم، ما در طول سال مبتلا به کوتاهی ها و تقصیرهایی میشیم، گناهانی از ما سر میزنه، خطاهایی سر میزنه. در اداء تکلیف الهی گاهی وقتا کوتاهی میکنیم، به وظیفه عمل نمیکنیم. باید به این گناهان اعتراف کنیم. آدم باید با دل شکسته به درگاه خدا بیاد. بنده همان به که ز تقصیر خیش عذر به درگاه خدا آورد. خود این اعتراف به گناه در پیشگاه خدا ارزش داره. ما وقتی دچار لغزش شدیم، خدای تعالی اگر چنانچه از ما استغفار و توبه ببینه، از اون لغزش صرف نظر میکنه. خودش وعده فرموده ماها رو ببخشه. ما یه حسی در درونمون هست و آن این است: وقتی مبتلا به گناه میشیم، مبتلا به آلودگی میشیم، اون حس و حالت ما رو ملامت میکنه، ما رو سرزنش میکنه. به ما میگه چرا این کارو کردید؟ چرا این گناه رو مرتکب شدید؟ چرا این کاری رو که باید انجام بدی ترکش کردی؟ چرا این کاری رو که باید ترک کنی انجام دادی؟ این حالت ملامت و سرزنش که در وجود ما انسان ها هست، یکی از نعمتهای خداست. قدرشو بدونیم. این حالت شکستگی و پریشانی و پشیمانی از گناه راهی است به سوی تقوا دار شدن، به سوی متقی شدن. آدم تقوا رو از این طریق به دست میاره. وقتی پریشان شد از گناهی که کرده، ناراحت شد از کاری که انجام داده، به فکر مراقبت از خودش میفته، به فکر جبران اعمالش میفته و لذا تقوا در اینجا خودش رو نشان میده. در قرآن میفرماید ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون. آدمای متقی وقتی که شیطان دور اونها طواف میکنه، اونها رو مس میکنه، اونها رو وسوسه میکنه، میخواد مبتلا به گناه و آلودگی کنه، آدم متقی یک مرتبه متوجه میشه، بصیرت پیدا میکنه، بینا میشه و شیطان رو از خودش دور میکنه.